ببین هوری، سعی کن درک کنی. بابات برای اینکه شرط رو انجام بده هر کاری میتونسته کرده، ولی اون پسر جمال. نه مامان، قضیه شرط نیست، شریعته. من و جمال عقد کردیم. تا وقتی هم که نبینمش و ازش طلاق نگیرم چطور میتونم دوباره ازدواج کنم؟ انقدر از خودت بهانه در نیار. ازدواج که خاله بازی نیست. دارم راستشو میگم. نشونم بده عقد نامت کو. اون پیش جماله. بعد جمال؟ اون کجاست؟ تو رو عقد کرده و ولت کرده و فرار کرده؟ خاله جون اون... نیوشا وقتی حرف بزن که ازت بخوام چیزی بگی. این فعلا داره داستان میبافه. یک کلمه از حرفاشم راست نیست. برای چی بهت دروغ بگم آخه؟ برای اینکه اگه میخواستی راست بگی همون موقع میگفتی. همون موقعی که با بابات نشسته بودی و لیست مهمونا رو مینوشتی. اشتباه هم همینجا بود. فکر میکردم جمالو میبینم و یه بهونه دیگه پیدا کن که جلوی این ازدواج رو بگیری باشه؟ نه مامان، نمیخوام به این ازدواج نبگم. به خاطر خوشحالی بابا میخوام ازدواج کنم. ولی جمال... عشق جمال همش الکیه. آخه چرا؟ اون پسر جمال از ذهنت بیرون نمیره. مامان قبول دارم که جمالو خیلی دوست دارم، ولی بیشتر از بابا نه. واسه همین تصمیم گرفتم فراموشش کنم دیگه. اگه تصمیمتو گرفتی پس بهش عمل کن. برو صورتتو بشور بیا. ربیه میخواد ببینتت. وایسا مامان. حرفمو باور کن مامان. من دروغ نمیگم.